خیلی از افراد فکر میکنن حاضر جوابی یعنی بی احترامی کردن که این طرز فکر کاملا اشتباهه. این ویدیو رو ببینید. شما چوپانی؟ نه، خلبانم. اینا هم مسافرامم. عزیزم بیا پاسپورتتو به هوشنگ نشون بده. درسته، زمانی که پیش رفیقامون هستیم میتونیم از حاضر جوابی های استفاده کنیم که بی ادبیه. خودتون بهتر از من میدونید که یه جاهایی لذت رفاقت به شوخی های بی ادبانه شه. ولی زمانی که تو جمع خانواده، اقوام یا تو محیط کار بودیم که جو اون جمع یه خورده رسمی بود، بهتر از حاضر جوابی های محترمانه استفاده کنیم که عزت و احترام شخص مقابل رو هم حفظ کرده باشیم. برای مثال، یکی تو جمع به ما میگه امید تو خیلی خوش شانسی که به این مقام و جایگاه رسیدی. خیلی از افراد تو این موقعیت میان از خودشون دفاع میکنن و میگن نه من خیلی تلاش کردم و از این جور حرفا، که نشون میده اعتماد به نفس پایینی داریم. ولی درستش اینه که گارد نگیریم. وقتی شخصی بهتون میگه خیلی خوش شانس بودی که به این جایگاه رسیدی، شما بگید آره بهترینا همیشه خوش شانسن. با بیان این جمله شما قدرت نفوذ کلامتون رو نشون دادید.